انگار شما میخوای مستقیم بری تو دل جنگ. کجا بهتر از مشهد که اونو خرج کنی؟ رقیبت اینه، تو هیچی نداری، بعد دنبال مثلا برنده شدن هم هستی. برای اینکه آماده بشیم برای یک بازی جدی و یک رقابت جدی‌تر. اقیانوس قرمز بازی بچه‌ها نیست. چون در اقیانوس قرمز مسئله تو از صفر به یک نیست. رقیبا چقدر با هم رقابت بکنن، چقدر بزنن سر کله هم دیگه. ولی تو میخوای بازار مشهد انتخاب کنی، ولی چیزی که از خودت بروز میدی اینه که میخوام بازار شیراز رو انتخاب کنم. رونالدینیو هم اونوری. من خیلی توی این سالها استارتاپایی دیدم که اگه امروز بودن خیلی موفق بودن. گل ولی نیست دیگه. مطمئن باش که همیشه اون چیزی که می‌بینی اون چیزی نیستش که باید باشه. از این ویدیو به بعد دیگه الان نمی‌دونی چیش درسته چیش غلطه. خب بفهم. آقا سلام علیکم، من مانوئل هستم و اینجا قسمت جدید چالش تایم. خب در خدمت امین سلامی عزیز هستیم. امین جان الان امین در حال حاضر در افود سابق تپسیفود حال حاضر هستش. حالا نمیدونم در آینده چه اتفاقی براش میفته، ولی میخوایم در مورد چالش‌های ورود به اقیانوس قرمز صحبت بکنیم در بازاری که همونطور که می‌دونید اقیانوس قرمز یه بازاری هستش که بازار شکل گرفته، رقابتش وجود داره و ورود بهش خیلی هزینه بر منابع زیادی میخواد و خب شرایط خاص خودشو داره. این چالش تا حالا در موردش صحبت نکردیم، فکر کنم موضوع زیادی هم توی اینترنت در موردش نیست. می‌خوایم به صورت تجربی با کسی که در آن باهاش اینگیج درگیره صحبت بکنیم. و همین ما تو این اپیزودا سعی می‌کنیم زیاد از کلمات انگلیسی استفاده نکنیم. هر جا مثلا اگه میدونم یه سری چیزا واقعا فارسیش نداره، انگلیسی گفته میشه، یه چیزی فارسیش هم بگیم بابت مثلا منظوریم. ببخشید. در خدمت هستم، یه معرفی کوتاه از خود داشته باش. سلامت باشین. خب همونجوری که گفتی من امین سلامی و در حال حاضر مدیر عامل تپسیفود هستم و خیلی خوشحالم که در این قسمت از پادکست تو در خدمتت هستم و امیدوارم که تجربه‌های خیلی خوبی بتونیم منتقل کنیم. یه سلام ویژن به کسایی که این پادکست رو گوش میکنن دارم و امیدوارم که هم در زندگی کاریشون و هم در زندگی شخصی خودشون موفق و پیروز باشن. بسیار مرسی که دعوتمو قبول کردی، واسه افتخار. سلامت باشید. در خدمت هستم. امین از سال 85 تو اکوسیستم استارتاپی هست. یه خلاصه میگی که چیکارا کردی تو اکوسیستم؟ آره بیشتر دور بشناسم بچه‌ها. فکر می‌کنم زیاد خیلی چراغ خاموش رفتی. آره معمولا خیلی اهل نتورکینگ هستم، یعنی اهل شبکه سازی هستم. اگه اون که نباشه که فایده نداره. آره ولی خیلی تو این ور اون ور خیلی زیاد صحبتی نمی‌کنم و سعی می‌کنم که بیشتر سرم به کار خودم باشه و عملاً خودم خوشحال باشم با کاری که انجام میدم. من سال 85 هم وارد دانشگاه شدم و هم کارم شروع کردم. فکر کنم اولین استارتاپم یک ویترین روز بود، یه نمایشگاه مجازی بود به خاطر بک‌گراند تحصیلیم. و چه سالیه؟ سال 85. بک‌گراندم که خیلی توی حوزه هنر بود و منم خب چون دانشجو شهرستان بودم خیلی دوست داشتم که گالری گردی کنم و یادمه که اون زمان یه سایتی رو ساخته بودیم که همه آرتیست‌ها از ایران و از کل دنیا بتونن توی اونجا نمایشگاه برگزار کنن و ما جایی باشیم که نمایشگاه مجازی اونا رو بتونیم توی کل دنیا نمایش بدیم. تو مارکت تو زمان ورودت مارکت خوب نبود؟ نه خیلی خوب بود اتفاقا، خیلی هم سر صدا کرد و باعث شد که اصلا کلا هم نمایشگاه برگزار کنم هم یه کلکسیونر بشن. چه باحال. یه سری از این آرتیست‌ها وقتی که کار می‌فرستادن اورجینال خودشون رو برام می‌فرستادن و باعث شد که یه اتفاق خیلی خوبی هم برام بیفته. ولی بعد از اون یه 7 سالی توی شرکت داروگ بین‌الملل بودم که اون موقع تقریبا بزرگترین شرکت خلاقیت در ایران بود در حوزه مارکتینگ و فکر می‌کنم اونجا برای من خیلی از درس‌های امروزم رو تو اون شرکت تونستم به یاد بگیرم، به خاطر اینکه با خیلی از برندهای بزرگ اون موقع نوکیا، هواوی، نسله، سامسونگ تونستم که توی اون موقع با خیلی از برندهای مختلف در زمینه حالا مسائلی که خودشون تو رقابت بودن یا در نهایت کارهای مارکتینگشون، برندینگشون و مسائل مختلفی که داشتن کار کنم. بعد از اونم استارتاپ بوسترلند رو داشتم که یک سوشال کامرس بود. اون تایم تو مارکتش خیلی زود بود برای ایران. می‌خواستیم یه چیزی شبیه اسپارک آمازون یا کاری که ویچت داشت توی چین انجام میداد توی سوشال رو انجام بدیم، ولی موفق نبودیم. خیلی درسای بزرگی هم اونجا گرفتم. الان تایمش
فکر میکنم. آره. بعد از اونم تازه‌وار داشتم. بعد از تازه‌وار که در اسنپ ساپلای مدیر عامل اسنپ ساپلای بودم و بعد از اسنپ ساپلای هم یه دوره کوچیکی ارسم موضوع شما که برای اینکه خارج از ایران یه کاری رو انجام بدم نبودم و بعدش هم که در حال حاضر تفسیر بود. خب حالا آره مرسی. برای اطلاعات بیشتر حتما لینکدین امین رو ما میذاریم تو کپشن، اگه دوست داشتید برید حتما ببینید بیشتر باشه ارتباط برقرار کنید. واقعا آدم به قول معروف گشاده روی تقریبا، یعنی اینکه من فقط اولین بار داریم همدیگه رو می‌بینیم از نزدیک، ولی خب پیام دادم بهش و قبول کرد و من فکر کنم از تقریبا 6-9 ماهی هست ما قرار بیایم اینجا. یعنی قبل اینکه اون اپیزودم با سهیل عزیز ضبط کردی قبلش اصلا ما هماهنگ کردیم. ای بابا من می‌خواستم چیزا، ولی خب سهیل زرنگ‌تر بود. میخوایم سریع وارد بحثمون بشیم. قبل وارد شدن به من بگو که اقیانوس قرمز و آبی اصلا تعریف توش چیه؟ ببین به صورت کلی تعریف که حالا به صورت جامع بخوایم بگیم، خیلی هم پیچیده‌اش نکنیم، بازاری که پر از رقابته و رقبای خیلی زیادی داره و عملا کار کردن توی اون بازار بسیار چالش‌های خاص خودش رو داره. بهش میگن بازار قرمز که خیلی از کسب و کارها و خیلی از کارآفرینا اصلا علاقه‌مندن تو این بازارها کار کنن. چالش بیشتر داره و تفکرشون هم اینه که عملاً منطقی وجود نداره که ما در بازار قرمز موفق نباشیم. با یک سری از استراتژی‌ها میتونیم در بازار قرمز موفق باشیم و خب ریسک‌های خودشو داره، خطرات خودشو داره و احتمالاً کسی که در بازار قرمز وارد میشه، بازارهای قرمز وارد میشه، عملاً ممکنه که درصد موفقیتش پایین‌تر باشه تا کسی که در بازارهای یا اقیانوس آبی وارد میشه. اقیانوس آبی هم خب مشخصاً از اسمش هم پیداست، یعنی جایی که احتمالاً نیازی در بازار وجود داره ولی هنوز کسب و کاری به اون نیازی که در بازار وجود داره پاسخ نداده و اصلی ترین مزیتی که وجود داره در اقیانوس‌های آبی اینه که تو یک محصولی رو به بازار ارائه می‌کنی که اون محصول میتونه گره از مشکل اون بازار برداره و اونجا هم چالش‌های خاص خودشو داره و حتما تو باید بتونی یک دوره پروداکت مارکت فیت درستی رو داشته باشی تا مطمئن باشی اون چیزی که تو فکر کردی که نیازش وجود داره مسیر درست خودش رو تو اون دوره‌ای که قرار هستش که تثبیت کنیم محصولی که من ساختم داره کار میکنه داشته باشه. به نظرم هر دو تا بازارهای خوبی هن و عملاً هر کدوم چالش‌های خاص خودشو دارن. دقیقاً می‌خواستم همین رو بگم، چالش‌های خاص خودشو دارن. البته ما توی پلیلیست رود تو استارتاپ که اینجا میتونید ببینید بیشتر در مورد این صحبت کردیم که از ایده می‌خوای وارد اصلا یه اقیانوس آبی بشی، یه اقیانوس آبی برای پیدا کنی، یک سگمنت مشخصی پیدا کنی، ورود به بازار کنی، پروداکت مارکت فیت کنی، رشد کنی و یواش یواش اون بازار شکل بگیره و تو رشد بکنه این داستان. ولی تا الان در مورد قرمز صحبت نکرده بودیم و خودم هم تخصصم زیاد این نیست، یعنی من بیشتر تولید و محتوا و فلان تو حالا این سمینار هم بازارمون خیلی قرمز نیست، یعنی یکی دو تا رقیب هستن ولی عملا خب بازار انقدر بزرگ نیست که مثلا بخوایم بگیم رقابت عجیب غریبی داریم می‌کنیم با هم و نمیدونم فلان اینجوری داریم با هم حال می‌کنیم و داریم کار می‌کنیم. اما در بازاری مثل بازار شما حالا مخصوصا فود و اصلا ما چند تا داشتیم که اینقدر به قول من اومدن و رفتن و نمیدونم مرج شدن و حالا من در مورد صحبت میکنیم، ولی میخوام قبل اینکه وارد این بشم میخوای چند تا مزایا و معایب هر کدوم از این اقیانوس‌ها رو بگی، مثلا هر کدوم از این بازار بگی چی هست؟ دقیقاً. ببین در مورد مزایا و معایب میتونیم مثلا مثال بزنیم. مثلا توی دوره‌ای من یادمه که زمانی بود که مای اسپیس وجود داشت و اون زمان تازه فیسبوک داشت میومد و جسارت فیسبوک این بود که روی نوآوری‌های باز و روی یک سری از رشد ارگانیک از بدو ورودش که حالا در اون دوره‌ای که ورود پیدا کرد داشت کار میکرد و فکر میکنم مثلا اونجا رشد ارگانیک خیلی موضوع مهمتری بود. یا مثلا مثالهای مختلفی وجود داره زمانی که مایکروسافت لیدر بازار بود یهو یه چیزی مثل اپل پیدا میشه و با اون موقع آیفون و حالا آیپادش مثلا میاد و یک سری کارهایی انجام میده. یا مثلا مدل‌های مختلف وجود داره. ما اگه علی بابا رو ببینیم مثلا یکی از حالا شاید بزرگترین های خودش در بیزینس هست، اونم دوباره یک سری از مزیت‌های خودش رو نگاه میکنه. دوباره مدل بعدی آمازون رو وقتی که نگاه میکنیم وقتی ورود به بازار کرد بودن یه ای کامرس هایی که داشتن کار میکردن. توی مدل اقیانوس قرمز
به نظرم یکی از مزیت‌های مهمی که شاید وجود داره و به اون خیلی نگاه میکنن ایجاد خدمات بهتره یا نوآوری‌های بهتره. یعنی یا که نوآوری که در گذشته نبوده است و خودم بدهم، یا خدمات بهتری رو به مشتریای خودم بدم، یا تجربه کاربری بهتری رو بدم، یا تنوع یا سرعت در سرویس و یا خدماتی که خودم میخوام بدم. خب این فکر میکنم مزیتایی که کمک میکنه که کارآفرین یا به هر حال اون صاحبین کسب و کار چالش‌های از جنس چالش‌های خیلی شاید جذاب برای خودشون داشته باشن. ولی خب توی بازار اقیانوس آبی فرصت سعی و خطا خیلی زیاده. بله. و تو میتونی خیلی سعی و خطاهای مختلف بکنی و کلی اشتباه بکنی، یافته های خودت رو بیاری روی کاغذ، بیاری روی بازار و کمک بکنه که دائما این سایکل رو برای خودت هی مرتب بری جلو و رسیدن به موفقیت اونجا خیلی شیرینه، چون از چیزی که وجود نداشته تو یک دغدغه‌ای که وجود نداشته دغدغه‌ای رو ساختی و براش تقاضا رو ایجاد کردی. مثلا این دوتا میتونه نقاط نکته خیلی خوبی اشاره کردی. ببین مثلا من خودم توی سمینار یعنی میخوام سختی با اقیانوس آبی رو بگم که مثلا ما زمانی که وبینار رو شکل گرفتیم مثلا 90 در بداد اون سرمایه‌گذار بودیم که اصلا توجه نمی‌کرد و حالا سال 98 یعنی میگفت آقا این بازار کوچیکیه، بازار جذاب نیست، بازیگر نداری، رول مدل نداری، رقیب خارجی نداری، داخلی جدی نداری. حتی برعکسش هم هست دیگه. اگه اقیانوس قرمز باشه سرمایه‌گذار میگه رقیب در هر حالتی سرمایه‌گذار حرف داره برای گفتن. یعنی ما عملاً در ایران سرمایه‌گذار خطرپذیر نداریم. اون خطرپذیرش یه نابد بذاریم، خطر ناپذیر. و عملاً ما اقیانوس آبی به درد اکوسیستم‌های شکل گرفته میخوره. به اکوسیستم مثلا آمریکا، سیلیکون ولی، مثلا نمیدونم حالا اینور فرانسه، نمیدونم امثال هم که شکل گرفتن. چرا؟ چون سرمایه‌گذار تو رو فالو کنه، خطرپذیریش بیشتر باشه، درجه خطرپذیریش زیادتر باشه. چون شما تو اقیانوس آبی واقعا اگر مثلا من در این سمینار اگر چیز نمی اومد، کرونا نمی اومد، بعد تعطیل می‌کردیم میرفتیم. میفهمم. تعارف نداریم با هم. بعد تعطیل می‌کردیم میرم. اگه کرونا نمیومد آقا کسی وبینار نمی‌داشت چه، کسی نمی‌داشت کلاس آنلاین چیه. یه نیازی بود، آگاه شدن آدما، لرنینگ پسشون نمیدونن، لرنینگ استایل اون سبک زندگیشون اصلا سبک یادگیریشون عوض شد و واسه این شکلی و همینجوری هم داستان همینه. یعنی سخته تا تو نتونی اون بازار رو بسازی، بازار شکل نگیره، مشتری نه، رشد خوبی نداشته باشی، تو شکست می‌خوری. آره تو اقیانوس قرمز آبی شاید سختی کار اینه که تو باید دنبال فضای خالی بازار باشی، اون فضای خالی بازار رو پیداش کنی و توی اون فضای خالی بازار که پیدا کردی انحصار هم ایجاد کنی. انحصار جوری که راحت نتونم بذارن که مثبتش دارم صحبت می‌کنم، منفی. یعنی چیزی ارزشی رو خلق کنی که اون ارزش واقعا سرعت اونجا مهم میشه دیگه. ما سرعت رشد در بازارهای اقیانوس آبی خیلی مهمه. یه کتابی هم هست دیگه که در موردش صحبت میکنه که بیت اسکیلینگ رشد، که تو باید خیلی سرعت بالایی داشته باشی و بتونی به سرعت بازارها رو به دست بیاری تا قبل از اینکه رقیب برات وجود بیاد وارد شه. اونم خودش خب یک جذابیتایی داره. اونجا نرخ به نظرم فکر نمی‌کنید، مثلا فکر نکنید که وقتی ما داریم در مورد اقیانوس قرمز صحبت می‌کنیم یعنی ریسک شکستمون خیلی خیلی زیاده. همین تو آبی هم میتونه بیفته. یعنی تو نتونی بازارت ایجاد کنی، پروداکت مارکت فیت کنی، رشد بکنی و نتونی بازارت ایجاد کنی، سرمایه‌گذار بگیری، فالو کنی، بازار شکل نگیره، کیک بزرگ نشه، تو شکست خوردی عملاً. یعنی هر دو یه داستانی داره، فکر نکنید آسونه. ولی به نظر میرسه که توی به قول معروف اقیانوس قرمز سخت‌تر ورود کردنه. 100%. ببین چون در اقیانوس قرمز مسئله تو از 0 به 1 نیست. کما اینکه در اقیانوس آبی مسئله تو از 0 به 1، چون فرام اسکرچه، از خاک میگن در نهایت باید بلند بشی. ولی در مسئله اقیانوس‌های قرمز مسئله تو از 0 به 1 نیست، از 1 به حالا به چنده. یعنی یک سری بازیگر وجود دارن که دارن یه کاری کردن قبلا، یه بازار سرویس ساختن، رو الان میگیرن. یعنی اون سرویس رو اون بازیگرا دارن میدن یا مشتری داره اون سرویس رو میگیره یا اونا دارن اون سرویس رو ارائه میدهند. و مسئله اون صفر نیست، مسئله اینه که حالا از بعد از اون سرویس تو باید چیکار کنی و کجا تو تمایز بیشتری رو داری برای مشتری رقم میزنی، چه ارزش بیشتری چه نوآوری بیشتری، چه تمایز بیشتری، یا اینکه داری دست تو کجای بازار میذاری. احتمالاً کسایی که
داخل شاید اون بازار هستن یک سری نقاط ضعف دارن و اون نقاط ضعف رو تو باید پوشش بدی. حالا ممکنه با نوآوری‌های جدیدتر، ممکنه با تجربه‌ای که خودت در گذشته داشتی. حالا در مورد صحبت می‌کنیم. میخوام مثلا ببین در مورد میخوایم با مثال اگه صحبت کنیم، اگر مثلا یه جایی مثل تپسی حالا میخواست اول صفر جغرافی، صفر داستان، وقتی که اسنپی وجود نداشت میخواست بیاد تاکسی اینترنتی رو بزنه، من معتقدم که شاید موفقیتش زیاد مثل الان نمیتونست بشه. 100%. چرا؟ چون اسنپ که اومد میلیاردها، چند صد میلیارد هزینه یا بیشتر، حالا نمیدونم واقعا چیز، اگر اسنپی وجود نداشت تاکسی اینترنتی شکل نمیگرفت، این سبک حمل و نقل ما تغییر نمیکرد که بعدش تپسی بیاد و ازش استفاده بکنه. همین اتفاق در فود هم افتاد. میخوایم وارد بازار فود بشیم، اولین بازیگر این بازار زود فود بود. هم زود فود بود، هم بودو فود بعدترش فکر کنم بود. بله. زود فود که شد اسنپ فود. زود فود بود، بعد بودو فود باهاش مرج شد احتمالاً، بعد شدن اسنپ فود. بعدش ریحون و چیلیوری، بعدش اول بودو فود بود، بعد زود فود اومد مرج شد یا شدن اسنپ. یه خورده اونم یادم نیست. حالا اگه چیزا زینویس میکنم الان درستش چیه، ولی بعدش ریحون و چیلیوری اومدن. بعد اول ریحون اومد، بعد چیلیوری. بعد توی بازارهای به قول معروف قرمز که حالا به صورت خاص مثلا همین بازار فود رو یه مقدار بیشتر با هم صحبت بکنیم، اصلا اسم این بازار چیه؟ ما درست داریم میگیم بازار فود؟ ببین من نظرم فود دلیوری. ببین آره یه خورده اینجا هم توش خیلی مسئله زیاده. تو دنیا هم بهش میگن فود دلیوری، ولی عملا فود دلیوری ها هر آنچه که به غذا ربط پیدا میکنه یا به خوراک ربط پیدا میکنه رو هدف قرار میدن که قطعا سرویس های مختلفی داره، مثل سرویس غذا، سرویس کافه، سرویس میوه، نان و شیرینی، ارزم حضور شما که پروتئین و سرویس های دیگه، هر آن چیزی که تو احتمالاً بتونی باهاش غذا ولی نیست درست کنی. ولی گل نیست. ولی مثلا داریم یک گلوو، یک بیزینس استارتاپیه که توش تو سگمنت گل فروشی هم حتما پیدا میکنی، یا مثلا شاید اوبر ایتس رو تو توش گل پیدا میکنی، یا نون تو همین حالا حوزه خلیج فارس. تو چرا این برای جنس جوری این کارو میکنن؟ ببین هر کدوم از اینا دلایل مختلف داره، چون عملاً برای مثال برای ما خیلی مهمه که تو یه سایکل یک روزی که به وجود میاد، خب مسئله اصلی مسئله دلیوریه و ما باید بتونیم که یک مزیتی رو برای پیک‌های موتوری حالا اون بایکرها ایجاد بکنیم که در طول روز اونا دائما کار کنن، چون ما در سرویس غذا فقط 2 تا پیک داریم. خب بقیه پیک‌ها خب عملاً تو باید بتونی که این بالانس رو بین ساعت‌های مختلف پر بکنی که هم بتونی تو اون پیک‌ها بتونی کاری انجام. پس احتمالاً نونوایی سرویسی که خب صبح‌ها خیلی درخواست بیشتر داره، کافه مثلا موقع عصرها، و این چرخش تمام یعنی یه کار بکنی از صبح تا شب این تایم پیک بتونه کار کنه و بتونی اونو داشته باشی. نه تنها پیک کار بکنه، برای شما برای ما هم. و نکته بعدی اینه که خب یه سری سرویس‌ها فرکانسی بیشتری دارن. برای مثلا سرویس نونوایی تکرارپذیری بیشتری داره و شاید چسبندگی مشتری رو به سرویس تو در نهایت بیشتر میکنه. خیلی خیلی موضوعات مختلف وجود داره که اصلا چرا سرویس‌های بیشتر و هر کدوم از این سرویس‌ها چه نقشی رو در حالا اینا رو صحبت کلیت داره. عرضم خب بحث زیاده واقعا، میتونیم با امین ساعت‌ها صحبت بکنیم ولی بیشتر از 1 ساعت تا این نداره صحبت کنیم. قربونت. حالا حتما اون نکته که تو قبل‌تر گفتی در خصوص وجود رقبا و میخوام در مورد این سوال کنم. آره من به نظرم خیلی اتفاقا نکته جالبیه، به خاطر اینکه من تو اول حرفم در خصوص اقیانوس آرام گفتم که از استراتژی‌ها اینه که تو فضاهای خالی بازار رو پیدا کنی و تو اون فضا انحصار ایجاد کنی. چرا؟ به خاطر اینکه رقیب جدید نیاید. چرا؟ به خاطر اینکه تو هزینه بسیار زیادی برای پیدا کردن اون فضاهای خالی کردی. توی اقیانوس قرمز برای ما، یعنی برای احتمالاً بیزینس‌هایی که تو این بازار وارد میشوند، یکی از نقاط مثبت اینجا اینه که یه سری هزینه‌ها در گذشته شده است. شما دیگه سعی و خطا انجام شده است و نیاز نداره که تو تازه بری با مجموعه ها صحبت کنی که آقا بیا مثلا فروش آنلاین خیلی خوب است و تو توی فروش آنلاین این امکانات رو داری، احتمالاً میتونه این ارزش ها رو برای تو ایجاد بکنه. ما اونجا رو دیگه گذر کردیم و به خاطر همینه که بیزینس هایی که در گذشته در این بازار بودن تمام تلاششون اینه که هزینه رو برای ورود رقبای جدید بالا ببرن و این هزینه بردن بالای هزینه احتمالاً کمک نمیکنه که یک رقیب جدید در بازار به وجود بیاد و برای خودشون احتمالاً رقابتی رو بخوان قائل بشن. خب چجوری این هزینه رو بالا ببریم؟ در تمام نقاط بیزینس، تو تمام جاهای بیزینس.
یعنی فقط بحث رقابت در بازار نیست، ممکنه رقابت لیگال، حقوقی، رقابت مثلا نیروی کار، تو هر جایی که بتونیم هزینه رو برای اومدن یک رقیب جدید بالا ببریم، چون هزینه رو ما قبلا براش انجام دادیم. و به نظرم اینجا اون تیسوشه کارآفرین یا اون کسب و کاره که باید ببینه کجاها میتونه هزینه رو برای ورود یک رقیب جدید بالا ببره و خیالش راحت باشه که بتونه تو اون بازار همیشه یا لیدر باشه یا ارزش سهم زیادی داشته باشه. در ادامه صحبت تو من بخوام اضافه بکنم، من کلا توی اپیزودا زیاد صحبت نمی‌کنم، یعنی عملاً شما رو آوردی که ما از شما یاد بگیریم. ولی یه نکته که مثالی که از مثال خودم بزنم از این سمینار رو بزنم این که مثلا ما می‌خوایم مثلا یک صفحه رو دیزاین بکنیم، یه فیچر جدیدی رو اضافه بکنیم. شما در اسنپ فود یا مثلا در تپسی فود یه رول مدل داری، یا مثلا اسنپ فود یا اوبر فود یا خارجی یا هر چیزی که شما فکر میکنید بهش هستش. ارزم بزرگ شما میدونی آقا این قبلا این رو رفته تست کرده، چیز کرده، این دکمه رو که اینجا گذاشته دلیل داره، اونی که گذاشته اینه، اصلا اینی که آورده اینه، این امکان جدید اینه. ولی در بازاری مثل بازار ما اصلا هیچ رول مدلی وجود نداره که ما بخوایم از توش بعد داریم دیزاین میکنیم یواشاش. مثلا ما تو این سمینار الان تبلیغات مثلا چیزام اضافه کردیم، تبلیغات بج اضافه کردیم توی سمینار. یعنی همین کاری که تو این لینک مثلا اسنپ فود داره توی خود مثلا میاد بج تبلیغ میذاره تو دیجیکالا، گفتیم خب اینم ما همونیم دیگه، ما آوردیم توی در صورتی که تو مثلا به رول مدل ما که ایونت برایت توی خارج اصلا چنین چیزی نداره. یعنی ما هی داریم چیزای جدید اضافه میکنیم چون اصلا ما از اول تو وبینار بودیم و اصلا داریم با این کار میکنیم. یعنی میخوام اینقدر سخته همه چیز رو توسعه دادن که یه جایی با سعی و خطات میره بالا، ولی در اینجا تو اوکی داری، یعنی میگه این جدید اضافه کرد مثلا. آره، ولی استراتژی خاص خودش هم داره. درسته در یک بازاری که رقابت خیلی زیادی درونش هست یا یک رقیب جدی در بازار هست، یکی از سختی‌های کار درسته باید تو بتونی تو بیسیک ترین حالت ممکن کسب و کارت بتونه کار کنه، چون بیسیکو داره اون کسب و کار داره میده، گذاشته داره میده. و ببین یه نکته که وجود همین در ادامه یه چیزی رو انگار شکل داده بیسیک از نظر مشتری دیگه، اونی که اون داده، در صورتی که اگه اون نبود اصلا بیسیک شاید یه چیز دیگه میبود. دقیقاً. پس تو قدم اول تو باید این بیسیک رو بتونی به بهترین نحو ممکن اجراش کنی. که خیلی سخته. بیزینس ما در هر صورت یک بازیگری در بازار داره غذای شما رو تو یک سایکل تایم 40 دقیقه حالا یک ساعته داره به تو میرسونه. حالا ممکنه که خیلی از مشتری ها مثلا رضایت دارن، شاید یه درصدی هم رضایت ندارن و این طبیعیه. توی وقتی که اسکیل بیزینست بسیار بزرگ میشه همیشه یه درصدی از مشتری ها ناراضی‌ان. و دقیقاً تو بیزینس فود دلیوری این خیلی موضوع مهمه که تو اوریج برات معنا پیدا نمی‌کنی، تو میانگین رو نگاه نمی‌کنی، خیلی اسپسیفیک اون فردی که احتمالاً از سرویس تو ناراحت شده اون خیلی مهم‌تره، به خاطر اینکه برای اونم مهم نیستش که تو 99% رضایتمندی کاربراتو داشتی، اون در هر صورت مشتری ناراضیه و در هر صورت برای ما هم مهمه که بتونیم کار انجام بدیم. اما این نقطه کجا کارو سخت‌تر میکنه؟ اینجاست که تو بیسیک رو اول باید به وجود بیاری، چون بیسیک داره انجام میشود. بعد اینکه این بیسیک رو به وجود آوردی، برای اینکه بتونی سهم بازارت رو بیشتر کنی یا بتونی که تصاحب کنی اون بازار رو، حالا نوبت این میرسه که نوآوری داشته باشی، حالا نوبت این میرسه که احتمالاً یک نیش مارکت خیلی خاصی رو برای خودت قائل بشی. اینا میشه استراتژی هایی که باید بذاری. حالا احتمالاً نوبت این میرسه که تمرکز تو بذاری بر مشتری‌های ناراضی و ببینی که چه ارزش بیشتری برای مشتری‌های ناراضی میتونی داشته باشی. همین نکته خیلی خوبی رو اشاره کردی در مورد بحث بیسیک کسب و کار، این که خب که تو باید یه بیسیکی رو داشته باشه، آدم اول به توجه بکنه، بعد یه دلیل خاصی باید بشه که بیشتر به توجه کنه، این دلیل رو باید تکرار بکنی که تکرار تا یواش یواش تبدیل به یه وفاداری بشه. اینجا مثلا یه نمونه داخلی که خواسته ورود بکنه به تاکس اینترنتی اسمش تیکاپه، که مثلا گفته که من مثلا به شما کمک میکنم که شما بیای محدوده قیمت در بیاری، باهاش مثلا با راننده مذاکره بکنی و راننده تا انتخاب کنی و کلا این حق انتخاب، ارزش پیشنهادی حق انتخاب بهش داده. اما مثلا شما بری چند بار تست بکنی، راننده‌ای وجود ندارد که بیاد چیز بکنه. چون مسئله اصلی اینه که نوآوری و تنوع فیچر در یک بیزینسی که تازه وارد بازار شده که مسئله اصلی نیست. مسئله اصلی اینه که ساپلای و دیمند به خوبی کار کند.
مرحله اول اون بیسیک خوب کار بکنه، حالا بعداً بیا بشین که یه کار دیگه یه انجام. ما اینو تو تیم خودمون هم داریم. ما تو تیم خودمون خیلی از بچه‌ها میگن آقا مثلا چرا صفحه اصلی ما خیلی شبیه مثلا رقیبه، یا برای مثال چرا کاری که ما داریم انجام میدیم ما میتونیم یه سری فیچرهای دیگه هم داشته باشیم. من همیشه جلوی بچهای پروداکت وای میستم و همیشه این خیلی میگم مثلا چون بچهای پروداکت و بچهای فنی هم این اپیزودا رو نگاه میکنن و بحث اصلی نمیگه آقا رقیبت اینه تو هیچی نداری بعد دنبال مثلا برنده شدن هم هستی. دقیقاً من همیشه جلوی بچه‌ها وای میستم و اینجوریه که ما اولین کاری که باید بکنیم اینه که مبتدی ترین کار رو درست انجام بدیم، یعنی ساپلای و دیمند و در نهایت مشتری که راضی باشه. اگه اینو خوب انجام دادیم تازه مجوز اینو داریم که به نظرم کارهای دیگه رو انجام بدیم. چون ما رقابتمون رقیب نیست، ما رقابتمون خود مشتریه. ما باید مشتری راضی رو داشته باشیم. یعنی رقابت ما رقابت با یک رقیب بازار نیست، رقابت ما با خود مشتری، به خاطر اینکه کیفیت خدمات بهتری داشته باشیم. مشتری از ما احتمالاً خیلی کار عجیب غریبی نمیخواد. میخواد اول اون نیاز اولیه من شما برآورده کن، حالا بعد از اون اگر مثلا ببینم چی کاری تونستی که یه خورده ویژه تر برآورده کنی، مثلا یه فیچر دیگه هم داری، اونا کمک میکنه که احتمالاً چسبندگی من به پلتفرم تو بیشتر بشه. خیلی ممنون. همین تا اینجا بخش اول صحبتمون چه زود گذشت اصلا. دمت گرم، واقعا کلی یاد گرفتیم ازت. بریم و برگردیم. وقتتون بخیر، امیدوارم بخش اول به درتون خورده باشه. من که حال کردم، کلا کلی چیز یاد گرفتم از امین. میگم تو حوزه اقیانوس قرمز من هنوز به اندازه امین تجربه ندارم. مشاوره دادیم، صحبت کردیم، ولی من همیشه استارتاپایی که حالا با اقیانوس آبی اینا طرف بودن یا حالا با نیش مارکت و اینا طرف بودن صحبت کردیم. زیاد توی به قول بازار این شکلی کار نکردیم و امین میتونه خیلی بهمون کمک کنه. اینجا که صحبت کردی یه چیزی من یادداشت کردم، اینجا داشتم یادداشت می‌کردم، چیزی نمی‌کردم، گوشی بازی نکردم. اینجا یه سری یادداشت کردم. ما در بحث رقابت همونطور که شما گفتی ما یه رقیب اصلی داریم، مثلا در غذا اسنپ فود، در راه حمل و نقل اسنپ. آیا توجه تا چه حد باید بهش توجه بکنیم و تا چه حد باید اینو بذاریم کنار و چقدر توجه صرف به رقیب، به اکشن های رقیب، اینکه آقا عمل اون، اکشن عمل ما و اصلا رقابت ما در کجاها و چقدر باید مستقیم باشه و چقدر توجه به رقیب داشته باشیم به جای مشتری. یعنی صحبت اینه که آقا ما هی باید تفکرمون این باشه وای اسنپ چرا انتخاب نکنم، ما رو انتخاب کنن، این فلان چرا اسنپ نه، اسنپ این کارو کرد، وای عقب افتادیم، ما این کارو بکنیم، اسنپ فلان کرد ما این کار نکردیم، اسنپ فود فلان چیزو اضافه کرد ما هنوز اضافه نکردیم. این تا چه حد بعد ما هی تکرار دنبال کنیم، توجه 100% به اون داشته باشیم، یه جوری کپی بکنیم همش ازش؟ ببین قطعاً که باید یه نیم نگاهی به رقیب داشته باشیم. من یه جایی هم تو فکر کنم پادکست قبلی بود گفتم که آقا ما کمترین کاری که می‌کنیم اینه که اصلا به رقیبمون فکر کنیم، چون ما کارهای دیگه‌ای داریم برای انجام. فکر کنم اینو میتونم اینجا دوباره تکرار کنم، نه اینکه نگاه نکنیم، قطعاً باید یه نیم نگاهی داشته باشیم به هر حال استراتژیایی که اونا دارن و آرایش و پوزیشنی که در رقابت با ما خواهند داشت رو باید حتما حواسمون بهش باشه. ولی به نظرم در اقیانوس قرمز ما به عنوان احتمالاً کسی که توی بازار پررقابتی به عنوان یک بازیگر جدید وارد شدیم اینه که تمرکز خودمون فقط و فقط به مشتری باشه. من قبلا هم گفتم بزرگترین رقیب ما مشتریه و من به نظرم باید ما تمرکزمون روی کیفیت و سرویس به مشتری باشه، چون در نهایت برگه برنده اونجاست. اما احتمالاً برای بازیگری که در گذشته در این بازار بوده است تمرکز خیلی زیاد اونا به بازیگر جدیده که اون قرار هست چه کاری رو انجام بده، اون چه نقاط ضعفی رو از من شناسایی کرده که میخواد به عنوان برگه برنده بیاره و رو کنه و احتمالاً بازار رو تحت سلطه خودش قرار بده. کجاها رو ما احتمالاً بهش توجهی ویژه نکردیم ولی احتمالاً رقیب جدید اونجاها رو دست گذاشته و چون احتمالاً ما بیزینسی هستیم که اسکیل بزرگی داریم بتونیم با اجایلیتی و سرعت خیلی زیاد اونجایی که رقیب جدید رو داره هدف قرار میده بتونیم اونجا رو هدف قرار بدیم. به خاطر همین من به نظرم نگاه کردن به شاید رقیب برای یک بازیگر جدید در اقیانوس قرمز نه تنها کمک نمیکنه بلکه خیلی سمم هست، به خاطر اینکه تمرکز تو رو از کاری که باید انجام بدی دور میکنه و ما در
فکر میکنم در ابتدای یک کسب و کاری که در اقیانوس قرمز وارد شدیم 3 تا فکر میکنم مؤلفه اصلی داره. 1 تمایز و نوآوری، 2 مدیریت هزینه ها و 3 تیم قوی و همفکر. ما باید این 3 تا مشخصه و مؤلفه رو کاملا در ارزم موضوع شما مایندست بیزینس و کسب و کار بذاریم و تمرکز روی کار خودمون داشته باشیم. ببین اینجا ما تا چه حجمی مثلا تپسی فود الان میخواد بیاد وارد بازار فود به قول معروف ایران بشه و شده در مشهد و شیراز استارت جدیشو زدید. حالا اینکه اصلا چرا مشهد و شیراز رو در مورد صحبت می‌کنید تو بخش بعدی، میخوام الان تو مرحله بعد این که هی رقیب بیاد بگه من یک بازارم 90% بازار با منه، اذیتت میکنه تو رو، پرسنل تو، امیدوارت میکنه، ناامیدت به خاطر اینکه میکنه. نه برای من خیلی اثر خاصی، چون ما هم یه هدفی داریم و فکر میکنم همه ماهایی که در کسب و کار هستیم، کارآفرینایی که دارن این پادکست رو میبینن، کسایی که میخوان تازه بیان وارد حوزه استارتاپی بشن، یه چیزی به نام یک پیانلی دارن، به هر حال یک چیزی دارن که احتمالاً براش هدف گذاری کردن، هدف سال اولم، هدف سال دوم، هدف سال سومم، و مشخصا برای اون اهداف خودشون جذب سرمایه کردن یا برای بیزینس خودشون یک هزینه ای رو متصور شدن. من به نظرم ما هم برای خودمون اون هدف و هزینه رو متصور شدیم و میدونیم که در سال اول، سال دوم و سال سوم چه اهدافی رو باید بگیریم و کی باید خوشحال باشیم و کی باید ناراحت باشیم. دقیقاً سوال من، دقیقاً ادامه سوال من جواب دادی. دقیقاً این که چه مایلستونایی داریم، چه برنامه‌ای باید داشته باشیم و اینکه چقدر از بازار رو بگیریم خیلی باید خوشحال باشیم. دقیقاً. ببین چون فکر می‌کنم یه سری استراتژی ها وجود داره، استراتژی رشد وجود داره، مثلا توسعه بازار، مثلا تو چه جوری می‌خوای بازارهای جدید جغرافیایی برای خودت ایجاد بکنی. مایلستون هایی که ما برای خودمون میذاریم خیلی مایلستون های چند درصد از بازار نیست. الان اصلا ما بحثمون در مورد چند درصد از بازار نیست. مایلستون های ما متفاوته. من فکر کنم زمانی که ما شروع کردیم که دی ماه بود در مشهد، اگه اسپسیفیک داریم در مورد تپسی فود صحبت می‌کنیم مشخصا اوفود سابق یا اوفود سابق، ما دی ماه شروع کردیم و فکر می‌کنم که همه آن چیزی که باید ما در اون دوره از اون مرحله از بیزینس پاسخ به سوالاتمون میدادیم و پاسخ دادیم و نظر اون بزرگترین مایلستون ما بود. یک سری سوالاتی رو برای خودمون مطرح کردیم که باید در یک بازاری که احتمالاً ظرفیت اون سوالات ما رو داره بعد به اون پاسخ‌ها میرسیدیم. من فکر می‌کنم در یک کوارتر یا در یک فصل، در یک 3 ماهه که 3 ماهه دی، بهمن و اسفند بود، ما به تمامی اون سوالاتی که باید به جوابش میرسیدیم رسیدیم. این به بزرگترین مایلستون بود. فرضیه داشتی، یه سری چیزا رو می‌خواستی ولیدش بکنی، مرحله رفتی جلو و این پس یعنی ما بر اساس کی باید خوشحال بشیم در یک بازار قرمز، این که بر اساس اون رودمپی که برای خودمون گذاشتیم، بر اساس اهدافی که تو هر مرحله داریم، پاسخ‌های شفاف و دقیق و احتمالاً مثبت رو داشته باشیم. پس اصلا نیاییم وارد بازی رقیب بشیم که میخواد تو مخت بره که ببین من اولم تو هیچی نیستی و اینا. ببین من به نظرم رقیب داره کار خودش رو میکنه دیگه و طبیعی هم هستش. این آیا مثلا چیز بیرونی داره؟ در مورد اسنپ و اینا صحبت نمی‌کنیم. تو رقیب از من بعضی تو اوایل که مثلا این سمینار اومد خب یه رقیب داشتیم، خب خیلی مثلا ما رو جدی نگرفت و فلان، از یه جای بعد دیگه خیلی سرعت بهتری رو پیدا کردیم، چون ما همون صحبتی که تو داریم، آقا ما تمرکز کردیم رو کاری که بلدیم و راحت انجام بدیم، بازار خودش باید تشخیص بده. ارزش پیشنهادی که تو داری میدی، چیزی که داری دلیور میکنی، دلیلی که آدما باید به توجه میکنن، تو باید خاص انقدر باشه، یونیک باشه که آدما به تو توجه کنن. و چرا اصلا ما مشهد شروع کردیم؟ خب علتش این نبود که خب بشینیم فکر کنیم حالا کدوم شهر رو باید شروع کنیم، به نظر اون کلان شهرها اینا، حالا بریم اونجا رو انتخاب کنیم. حتی تو انتخاب‌های خودت هم میتونه خیلی کمکت کنه که بتونی. یکی از مایلستون‌های ما این بود که اصلا کدوم شهر، این خودش یه مایلستون بود که دقیق‌ترین شهر انتخاب بکنیم کدوم، این جایابی کنیم کجا. حالا این جایابیه یا انتخاب شهر برای این، خب چون تو صنعت غذا ما به غیر از تهران که فکر می‌کنم 40-45% از مارکت سهم بازار غذای حالا آنلاین، دلیوری غذای آنلاین در ایران در تهران هست، بقیه کلان شهرها به ترتیب مشهد، شیراز، اصفهان همینجوری میاد. پس رتبه دوم انتخاب کردیم. پس یه شهری رو انتخاب کردیم که رتبه دومه. پس اگه رتبه دومه احتمالاً یه شهریه که احتمالاً برای رقیبم بسیار شهر مهمی و کلیدیه و از دست دادن سهم بازار در اون شهر به اندازه خود اون شهر برای احتمالاً
رقابت خیلی موضوع مهمیه. پس واکنش‌ها، آرایش و نحوه چیدمانی که رقیب برای خودش در اون شهر میذاره چیزی شبیه به تهرانه. پس میتونه به ما کمک بکنه که حس کنیم که در یک محیطی مثل تهران هستیم. پس یه شبیه سازی کوچیکتری توی زمین بازی کوچیکتری میری رقابت برای رقیبت میری بازی میکنی تا نقاط ضعفش رو پیدا بکنی. به غیر از اون حالا خب قسمت ساپلای و دیمند هم مهمه. ما به عنوان مشهد رو به عنوان شهر غذا میشناسیم. تعداد رستوران ها به خاطر اینکه خب شهروندای مشهدی به خاطر مسائلی که وجود داره خیلی تفریح ندارن. اونجا ما تا مثلا میگم موسیقی نداریم، یعنی مثلا چیزای تفریحی کمتره. خب بیشتر مسائل مذهبی تو اون شهر هست. به خاطر علاقه مردم به غذا، تفریح ها بیشتر حول و حوش غذا میچرخه. پس ما شهر غذا، ولی مشهد خیلی شهر غذاه. رستوران های مشهد به نظر من کم از رستوران های تهران ندارن. پس ما ساپلای سایدمون هم، یعنی سمت تامین هم بسیار شبیه به تهران بود. نزدیک به چند هزار رستوران یا کافه یا حالا مجموعه دیگه در اون شهر وجود داره. پس به خودی خود بزرگ بود ولی به بزرگی تهران نبود، یعنی به سختی تهران نبود. پس ما اومدیم دو انتخابی رو کردیم که به اندازه کافی ما رو به چالش میندازه، ولی اگه تو شکستم بخوریم اتفاق خاصی نمیفته. حالا تو نکته دوباره مرحله بعدیش هم این بود که تو سمت دیمند هم خب بازار خوبی بود. خب خیلی از کلان شهرها بزرگ هستن، بازار خوبی هستن، ولی دیمند به هر دلیلی خیلی مشتری آنلاین نیست. یعنی هنوز اون پنتریشن ضریب نفوذ اینترنت توی اون شهر به وجود نیومده. ولی در مشهد مردم ها خیلی ووچر سیکرن، خیلی علاقه به تخفیفات دارن و تخفیف محرک خیلی خوبیه برای سفارش گذاشتن در یک بستر آنلاین. خب ما هم به عنوان بازیگر جدید خب بودجه ها و هزینه های مارکتینگی خودمون داشتیم. خب کجا بهتر از مشهد که اونو خرج کنیم؟ پس مشتری میاد، سفارش میذاره، ساپلای سایت هست و تو اون فشار قرار میگیریم، احتمالاً درصدی از سهم بازار رو میگیریم و میتونیم مدل کنیم خودمون رو برای اینکه آماده بشیم برای یک بازی جدی و یک رقابت جدی. خیلی عالی. ببین من میخوام حالا قبل اینکه وارد صحبت استراتژی‌های رشد برم و اینکه حالا چطور میتونیم موفق بشیم، با چه استراتژی و چه روش‌هایی میتونیم توی اقیانوس‌ها برنده بشیم، میخوام قبلش وارد این بشم که خب ما وارد یک بازاری رو داریم، یک رقیب بزرگ وجود داره توش و یه سری رقیب کوچیک‌تر وجود داره. اینجا استراتژی رقابت با اون رقیب بزرگ چیست؟ ببین خیلی اینجا اینم خیلی سوال خوبی بود که تو دربارش داری صحبت می‌کنی. من به نظرم که اینکه ما یک استراتژی مشخص داشته باشیم در بعد به ورود به یک بازار، فکر کنم مهمترین کار یک کارآفرینه. دقیقاً. یک تیم یا یک استراتژی ورود به بازار. دقیقاً. اینکه تو مثلا بخوای یک نیش مارکت خیلی خاصی رو خطاب قرار بدی، یا اینکه بخوای یک نوآوری در یک ارائه یک خدمت یا یک محصول داشته باشی. من خیلی بارها تو لینکدین بهم پیام میدادن که آقا مثلا گوست کیچن، کلاود کیچن یا این دارک کیچن ها خیلی خوبه ها، اگه ما بریم از سمت دارک کیچن ورود کنیم به بازار خیلی بازار بهتر و بزرگتری داره. دارک کیچن چیه؟ میشه آشپزخانه های تاریک، یعنی زیر زمینی، یعنی اینکه عملیات در یک مغازه، یک مجموعه، در سطح شهر انجام میشود، ولی هزینه های مثلا یک مجموعه یا یک شاید کسب و کاری که اجاره میده به خاطر اینکه در سطح شهر، در یک جایی که پاخور زیادی داره و این حرفا نداره، ممکنه در یک گوشه‌ای که خیلی ارزان هست، در یک کوچه و پس کوچه، در یک زیرزمین، در یک شاید جای ارزانتر با هزینه‌های کمتر کار عملیاتی انجام میده. کیفیت در حد؟ نه، کیفیت که همون کیفیت دیگه، بیشتر تیک اوی یا بیشتر فروش آنلاین داره و فروش حضوری ندارد و سرشکن کردن قیمت‌ها باعث میشه که بتونه کوالیتی بالا و با قیمت‌های پایین بتونه محصول خودش ارائه کنه. این یه استراتژیه. یا ممکنه که تو برای مثال یک بیزینس مدل جدیدی رو خلق کنی. مثلا شاید کاری که فکر می‌کنم اون سال‌ها مامانپز انجام میداد، یعنی مامانپز وقتی که ورود کرد به بازار، به جای اینکه بره تو اون حوزه دلیوری آنلاین غذا کار کنه، اومد یک مارکت پلیسی از مادرهای که علاقه به آشپزی داشتن ایجاد کرد و تقریبا مشتری رو وصل کرد به اون. اینا هر کدوم است و اینکه این استراتژی رو تو کجا برای خودت قائل میشی توی کسب و کار خودت بسیار بسیار مهمه و فکر میکنم
یه سوالی رو باید تو بهش پاسخ بدی که تو قرار هست تو به دنبال چی هستی؟ به دنبال این هستی که یک مارکتی رو یه درصدی از یک مارکت بزرگ رو داشته باشی، یک درصدی از یک مارکت کوچیک رو داشته باشی. درصد زیادی از مارکت. دقیقاً. و به خاطر همین این استراتژی باید از اول مشخص باشه. خب طبیعتاً برای ما لاغر اینطوری نبود دیگه. ما به دلیل اینکه خب زیر مجموعه هلدینگ گلرنگ هستیم، خب طبیعتاً ساپلای ساید خیلی زیاد داره، برنامه‌های آتی خیلی زیادی داریم. خب منطقی نبود که ما بخوایم بریم یک نیش مارکت یا یک نوآوری در یک چیزی رو به وجود بیاریم و تصمیم گرفتیم که کار سخت رو انجام بدیم. بازی گلرنگ بازی سختاست. گلرنگ همه جا اینجوریه دیگه. گلرنگ دقیقاً. آقای فضلی. بله. بسیار. من چند بار فکر کنم افتخار داشتم در خدمتشون باشم. قبلا من توی حوزه میگم سال 88 تا 96 مشاور مدیریت بودیم. یه بازی اصلا هلدینگ توی هلدینگ دارویی گلرنگ بودیم با دوستان و اینها. یه دور تا دور نیاز حالا یا نزدیک هم بعضی موقع دیدیمشون. واقعا آدم خوشفکر و خوبی هستن. اما بحث اینه که گلرنگ همه جا موفق نبوده. حالا نمیخوام مثلا در مورد گلرنگ صحبت کنیم، ولی عملا داره یه قدم بزرگ برمی‌داره دیگه. انگار شما می‌خواید مستقیم برید تو دل جنگ. درسته؟ خب داشتید ادامه میدادی صحبتت رو. اینجا من برگردم به سوالم. مثلا انگار ما اومدیم مثلا در همین فود ما چیلیوری رو داشتیم، ریحون رو داشتیم، اسنپ فود اومد با یک سرعت خیلی زیادی از اینا پیشی گرفت. رقیبای دیگه با هم مرج شدن. میخوام در مورد این صحبت کنی که تهش هم رفتن، یعنی از بین رفتن. چه اتفاقی میفته اینجا؟ یعنی تو این بازار چه اتفاقی میفته؟ آیا مرج کافیه کفایت میکنه؟ آیا توی بازاری مثلا من اگه میخوام وارد بازاری بشم که رقیب بزرگ توش هستش، با استراتژی مرج باید وارد بشم یا نه من بگم بیزنسم ببرم بالا با 2-3 تا دیگه هم مرج بشیم تا توان رقابت داشته باشیم با اون بزرگی یا نه؟ آره آخه خیلی مهمه که تو اولا که هدفت چیه و اینکه مشکل رو کجا شناسایی کردی. آیا مشکل رو مرج شدن شناسایی کردی یا نه؟ مثلا اگه تو مشکل رو شناسایی کردی که نیاز داری در اون فانل خودت مثلا اون سر فانل رو هدف قرار بدی، احتمال مرج شدن خوبه به خاطر اینکه تو میتونی مشتریای زیادتری رو داشته باشی. بعد ببینیم که هدف از مرج شدن رو چی تشخیص میدی و مشکل رو کجا شناسایی کردی. و اگه مشکل رو شناسایی کردی و به این رسیدی که مرج شدن ادغام شدن میتونه کمک اصلی باشه، قطعا خیلی شاید گزینه مناسبی باشه. یه زمانی هستش که مرج شدن و ادغام شدن به خاطر اینکه بهره وری رو بالا ببریم، یه زمانی هست که به خاطر اینکه بتونیم هزینه ها رو سرشکن کنیم، یا موقع به خاطر اینکه بتونیم ارزم بزرگ کنیم باجت های خودمون رو یک کاسه کنیم که یه کاری رو انجام بدیم. بسته به اینکه تو با چه هدفی داری اون مرج رو انجام بدی خیلی این موضوع متفاوته. ولی به نظر من مسئله اصلی اینه که تو حرفم تو صحبتامون اولش هم گفتم که وقتی یک بازاری هزینه رو برای ورود بازیگر جدید بسیار بسیار بالا آورده، فکر میکنم ورود به اون بازار خب مشخصا تو باید پیش بینی رو داشته باشه که هزینه‌های بسیار بالایی خواهی داشت. تو احتمالاً باید براش خیلی کاست در نظر بگیری. من فکر میکنم که توی اون دوره و دوره چیلیوری و ریحون فکر میکنم به خاطر اینکه اون هزینه ها رو طاقت نیاوردن دیگه. ما یاد باشه دقیقاً کرونا شد، بعد از کرونا یهویی یه اتفاقی که افتاد خیلی از کسب و کارها نتونستن تاب‌آوری داشته باشن. اینکه تو انقدی بک‌بون داشته باشی و پشتوانه داشته باشی که بتونی در نقاطی که احتمالاً نقاط سخت کسب و کار هست تاب‌آوری داشته باشه خیلی موضوع مهمه. من خیلی تو این سال‌ها استارتاپ‌هایی دیدم که اگه امروز بودن خیلی موفق بودن، ولی بحث تاب‌آوری رو نتونستن در نقاطی که باید تاب‌آور باشن تاب‌آوری داشته باشن. حالا این تاب‌آوری بعضن در قسمت بحث مالی و کش فلو یک بیزینس، بعضی وقتا تو حالا قسمت‌های مختلفه. من به نظرم این موضوعی که خب خیلی نمیشه همینجوری سرسری و گذرا دربارش صحبت کرد، ولی حتما که مرج شدن و ادغام شدن میتونه یک سری نکات مثبت داشته باشه و میتونه حتی یک سری نکات منفی هم داشته باشه. پس همین جنبندی صحبت داریم میگی که آقا اقیانوس قرمز بازی بچه‌ها نیست، بازی سخته. یعنی آقا بچه‌ای و پشتوانه نداری، پدر پولدار نداری، وارد این بازار نشو. ببین بیشتر پول نیست دیگه، فکر میکنم که همه چی رو با هم بعد خیلی دیوانه‌وار در بازی اقیانوس‌های قرمز کار کنی. مثلا زمان بذاری، وقت تو باید بذاری، بعد فشار خیلی زیادی به خودته، به تیم، به سرمایه‌گذاره. خیلی کار سختیه در هر صورت.
ببین من میخوام وارد استراتژی رشد بشم، اصلا عشق من اون قسمت، کلا من خیلی رشد رو دوست دارم، اما قبلش بذار یه چیزی رو جمع‌بندی کنم دیگه برم اونجا، از این شاخه به اون شاخه نریم تو صحبت. ببین من شاید بعضی موقع ما کارآفرینیم دیگه، یا شاید اصلا کارآفرین سریالی میشیم مثلا. بحث اینه که ما باید استراتژی خروج برای خودمون تعیین بکنیم. آقا بعضی موقع شاید اصلا استراتژی من این هستش که من بیام تو این بازار بزرگا یه کار بزرگی بکنم که فردا اون بزرگی بیاد منو اکویز بکنه، بخورتم. آقا این استراتژی جوابه یا نده اینو؟ اصلا کلا به نظر شما چه استراتژیای ورود و چه استراتژی خروجی برای این اقیانوس برای منه؟ آقا مثلا من که بچم مثلا پدر پولدار ندارم، عقل درست حسابی ندارم، میخوام ورود کنم البته از یه جای دیگه مثلا پول در بیارم. درسته. و این خب خیلی اینم یه تکنیکه، ما خیلی از کارآفرینایی داریم که یک نقاطی رو از بازار پیدا میکنن، اون فضای خالی بازار رو شناسایی میکنن و کار میکنن و معمولا به یک نقطه مثبتی میرسونن و خروج میکنن. من فکر میکنم خیلی از این مدل‌ها میتونیم مثال بزنیم. هم حالا در ایران خیلی خروج اتفاق نیفتاده، ولی همین تعدادی هم که اتفاق افتاده با همین میتونیم مثال بزنیم. به نظرم استراتژی خیلی خوبیه، سختی کار خودش رو داره در هر صورت و اونجا تاب‌آوری اتفاقا سخت‌تره، چون احتمالاً خیلی از این عزیزان بوت استرپ کردن دیگه، یعنی از یک هزینه شخصی یک بازاری رو شناسایی که این نقطه‌ای رو شناسایی کردن که باید روش دوام بیارن، تاب‌آوری کنن تا برسن به یک نقطه‌ای که با یک ارزش به خصوصی برن برای فروش یا استراتژی خروج. حالا اون میتونه یک نوآوری خاصی باشه که من دارم و اون رقیب شناساییش نکرده، میتونه یوزر بیس بسیار زیادی باشه که من دارم اون شناسایی نکرده، یا همگام باشه با مسیر رشد اون شاید بیزینس بزرگتر. من میدونم که در آینده این بیزینس برای رشد احتمالاً باید این نقاط رو برای خودش داشته باشه، پس بهتره که برم اون سمت. ولی استراتژی رشد در بازار اقیانوس قرمز برای بیزینسی که وارد اون بازار شده متفاوته. ممکنه که اگه تو وارد بازار اقیانوس قرمز شدی، یکی از استراتژیات تو توسعه بازار باشه، توسعه بازار خودت. برای مثال ممکنه استراتژیت این باشه که به جای اینکه ما مثلا دوردش رو در امریکا داشتیم، به جای اینکه بیاد از مرکز و نقاط شلوغی که در این نقاط شلوغ که میگم یعنی هم اوبر رو میگم. آره، یعنی هم اوبر دارم میگم، جایی که اوبر ایتس اون موقع اونجا بود و خیلی از رقبای دیگه بودن، به جای این خب تمرکز گذاشت روی شهرهای میانه، یعنی از بیرون از اون دایره داخل شد و به نظرم خیلی هم استراتژی موفقی بود. بعضی وقتا استراتژی کسب و کار توسعه جغرافیایی برای خودشه، بعضی وقتا توسعه جغرافیایی برای خود توسعه دهنده ها یا پارتنرهای خودش است. برای مثال امروز برندی که در تهران هست، به جای اینکه در تهران باشه در شهرهای دیگه هم باشه. یه برندی که در شهرهای دیگه موفق هست بیاد در تهران هم باشه، چون اونجا هم برای اون برند توسعه است. یعنی امروز که من در مشهدم که در تهران باشم، توسعه برای خود اون برند هم هست. پس میتونه هم توسعه در خود کسب و کار اتفاق بیفته و هم توسعه در پارتنرها یا شرکای استراتژیک کسب و کار. خب یکی از استراتژی پس بحث جغرافیایی بود، توسعه جغرافیایی رو مطرح کردی. ببین همونطور که گفتی، خب مثال خیلی جذابش به نظرم حضور ماکسیم تو حمل و نقل اینترنتی دیگه. بحث این که وقتی که توی تهران نمیتونست مثلا اسنپ و تپسی رو ازش شیر بگیره، خب رفت توی شهرهای کوچیک‌تر. عملاً یه سری شهرها دیگه فقط ماکسیم و گزینه اول خودشون میدونن. این برای یک جایی به نام هلدینگ مثلا گلدرنگ جذابه، چون بازارها احتمالاً کوچیکه، به قول معروف تبادل مالی که مد نظرش زیاد نیست، ترنوول. چیه داستان؟ ببین استراتژی خوبیه که ما بریم اول از جای کوچیک شروع کنیم همونجا بمونیم، یا نه باید بریم یواشاش بالا؟ آره، در مورد ماکسیم من خیلی اطلاع ندارم که چقدر سهم بازار در شهرهای دیگه‌ای غیر از تهران در ایران داره، ولی فکر میکنم که اون باید بخشی از هدف بزرگتر باشه دیگه، نه اینکه ماندن در اون هدف خاص باشه. یعنی فکر میکنم که موضوع شروع هستش که ما شروع استراتژی ورود به بازارمون برای شروع از کجا خواهد بود. خب برای ما اینجوری بود که تهران احتمالاً همه تک سویان، احتمالاً فروشگاه‌ها و مجموعه چندین سال هستش که دارن توی پلتفرم‌های آنلاین کار میکنن. تک سوی علاقه‌مند فناوری یا خود مردم احتمالاً خیلی آدمایی هستن که آنلاین سفارش میدن، پس ورود تو جایی که خیلی هم سمت بازار و هم سمت تقاضا و هم سمت ارائه
بسیار نه آماده است، بسیار آماده و خیلی هم شاید دقیقه. خب ورود به اون بازار خیلی سخته، پس بهتره که من از شاید جغرافیاهای دیگه شروع کنم که اونجایی که آماده نیستم من برم دردسر کمتری داشته باشه و احتمالاً منم اونجا سعی خطا کنم. با خود به خاطر همین ولی موندن در اونجا خب توصیه نمیشه دیگه نمیتونه بازارشو بزرگ کنه. پس این استراتژی اگه از کوچیک شروع بشه به بزرگ برسه منطقی، اما نه تو همون کوچیک بمونی قاعدتا تو این بازار چیزا دیگه. چی داریم برای رشد؟ یه قسمت دیگه مثلا میتونیم استراتژی ها مثلا استراتژی توسعه محصول باشد. یعنی احتمالاً تو به غیر از این که فقط در خصوص داری فود دلیوری فکر میکنی، در کنار فود دلیوری چه محصولای مستقیم و غیر مستقیم رو میتونی در کنار محصول خودت داشته باشی. حالا میتونه یک ویژگی جدید باشه، یک نوآوری جدید باشه، یا میتونه در خصوص به هر حال یک کسب و کارهایی باشه که کمک میکنه که در نهایت تو بتونی به اون استراتژی رشد خودت و یک رشد پایدار برسی. پس یا میگه که سبد محصولاتمو زیادتر بکنم، سبد خدماتمو. دقیقاً این استراتژیه. مثلا استراتژی که الان مثلا تپسی داره جاهای مختلف این رو امتحان میکنه. دقیقاً. و نکته وجود داره اینه که خب تپسی از مدرسه شروع کرد، به نمیدونم یعنی هر چی فکرشو بکنی اضافه کرد. ولی عملا هر کدوم از اینا بیشتر از 3 ماه 6 ماه عمر نکرد. این خوبه یا نه؟ به نظرم خوبه، به خاطر اینکه دارین همونجور که یک کارآفرین در اقیانوس آبی تست و خطا میکنه و به قول معروف به قول ما استارتاپی یا پروداکت مارکت فیت میکنه، اینجا هم اتفاق برای اون شاید کسب و کار در اقیانوس قرمز اتفاق میفته و توسعه محصول رو احتمالاً انقدی تکرار میکنه و این به خاطر اینکه احتمالاً تیم‌های اجایل ترن دیگه، سرعت احتمالاً تست و خطا کردن تو اونا بالاتره تا بتونه اون نقطه‌ای که چسبندگی یوزر رو به خودش پیدا میکنه رو پیدا کنه و بتونه روی اون اسکیل کنه. آره. پس این سیگنال منفی نمیده به بازار؟ قطعاً که سیگنال منفی هم میده. هر چقدر شاید اون گس ورکینگه یا اون آزمون و خطای کمتر باشه، خب قطعاً بهتره و انتظار میره تیمایی که بالغ‌تر هستن لااقل اینو راحت‌تر و دقیق‌تر. ولی بعضا ما دیدیم که واقعا یه جایی واقعا بدون فکر یا برای هر چیزی اون تیم سابق شاید این کارو داشته انجام میداد، نمیدونیم واقعا. من خیلی در مورد تفسیر خیلی محدودیت چیز نمیخوایم در مورد تفسیر نهایی، ولی این که آقا ما انقدر تنوع بدیم و جا چیزای مختلف رو تست بکنیم خوبه، اما تو دیگه در یک بازاری هستی که اشتباه کمتری باید مرتکب بشی، چون اون اشتباهه میتونه خیلی سنگین‌تر و گرونتر برات تموم بشه نسبت به جایی که دقیقاً آبیه. دقیقاً. شاید فرنگی‌ها میگن کریزی ریسک میشه ریسک دیوانه وار. شاید ریسک دیوانه وار در استارتاپ هایی که شاید اسکلشون کوچیک‌تره یا تیم های کوچیک‌تر هستن شاید قابل بخشش یا قابل چیزه، ولی برای بیزینس هایی که خب بزرگتر هستن و اسکیل های بزرگتری دارن خب این خیلی نابخشودنیه و تو باید خیلی مراقب باشی که ریسک های دیوانه وار نکنی. به خاطر همین فکر می‌کنم اینجا جایی که حتما باید بهش فکر کنیم. بسیار عالی. خب دیگه چی داریم؟ یا برای مثال میتونه مثلا یکی از استراتژی‌های رشد متنوع سازی باشه، یعنی اینکه خطوط جدید تولید کنی برای بیزینس خودت، یعنی شاید بیزینس لاین های جدیدی رو برای خودت بخوای داشته باشی. برای مثال من یادمه که دوره‌ای که کرونا بود خیلی‌ها خب خیلی شکست ها خوردن یا خیلی‌ها بیزینس هاشون به یک باره دوچار یک رکودی شد از لحاظ تعداد سفارش یا حالا از لحاظ اون متریک هایی که در بیزینس خود و کسب و کار خودشون داشتن. خیلی از یادت باشه تو اون دوره کرونا خیلی‌ها به این فکر کردن که حالا چه بیزینس لاین جدیدی چه لاین جدیدی به خودم اضافه کنم، یعنی من خودم رو فیت کنم با اون اتفاقی در شرایطی که در بازار افتاده. من فکر می‌کنم که اگه ما همیشه در کسب و کار دوره کرونا، یعنی همیشه تو اون دوره کرونا گیر کنیم، یعنی ریکاوری نکرده باشیم، همیشه به فکر این باید باشیم که بتونیم بیزینس لاین های جدید و خطوط جدیدی رو به بیزینسمون اضافه کنیم. این هم میتونه یکی از استراتژی‌های رشد باشه در اقیانوس‌های قرمز. دیگه چی داریم؟ و در نهایت هم فکر می‌کنم خلاقیت دیگه. در نهایت نحوه بازاریابی و محتوای تو در نهایت خلاقیت کمک میکنه که تو خودت رو دیفرنشییت کنی، خودت رو متفاوت کنی از اون بازار و فکر میکنم که اونجایی که خیلی موضوع مهمیه و تو چجوری میتونی با کمترین هزینه در یک بازاری که شاید رقیب خیلی کارا کرده، خیلی هزینه‌های زیادی کرده، خودت رو بشناسونی. من میکنم ما توی اوفود این کار رو خیلی خوب انجام دادیم، یعنی با زیرو کاست هزینه‌های پی آر و مارکتینگ در اون اوایل که اومده بودیم، چون بازار خودش تشنه بود و ظرافت‌هایی که ما به کار گرفتیم. چرا تشنه بود؟
چون وضع خرابه این و من نمیگم وضع خرابه. انسان همیشه دوست داره حق انتخاب داشته باشه دیگه. وقتی که فکر میکنه حق انتخابی نداره انگاری ولعش بیشتر میشه، یعنی خیلی حساس تر میشه. به عنوان یه به قول معروف چیز نگاه میکنم بهشون، به عنوان سوپر هیرو نگاه میکنن که و خیلی هم بده ها، یعنی ما خودمون داریم از این موضوع فرار میکنیم، چون قرار نیست ما سوپر هیرو باشیم. قراره که ما بیایم و تو این بازار قرار بگیریم، احتمالاً اون جاهایی که فکر میکنیم قدرت بیشتری داریم یا کیفیت بهتری داریم اونو انجامش بدیم. و این بعضا برای خود ما هم خطرناک میشه، به خاطر اینکه مشتری فکر میکنه قرار از فردا اوردر ما مثلا با یک بخچه طلا به دستش برسونیم. واقعیتش اینجوری نیست. یه اشتباه بکنی به مراتب تو ذوقش میخوره، به مراتب تو ذوقش میخوره و اصلا کلا شاید هم بیخیالت بشه، چرن کنه دیگه برنگرده. یعنی اینجا کار سخته. مثلا اسنپ 6 تا اشتباه کنه مشکلی نداره چون اسنپه، ولی تو دیگه نمیتونی اشتباه کنی، به خاطر اینکه احتمالاً مشتری هر آنچه که در گذشته ازش ناراحت بوده رو این دفعه میخواد تو بابتش بتونی پاسخ مناسب بدی و خوشحالش کنی. وقتی تو خوشحالش نمی‌کنی ممکنه مشتری هم مراتب ناراحتیش بیشتر بشه و هم احتمالاً برگرده به اون پلتفرم قبلی. ما نمونه‌های زیادی داشتیم توی بازار. مثلا یه دوره‌ای فکر می‌کنم با میلو رو من خاطرم میاد با دیجیکالا، یعنی هر آنچه که با میلو انجام میداد به نفع دیجیکالا بود، به خاطر اینکه شاید اون دوره شرایط خیلی درستی برای اینکه اون اسکیل رو داشته باشه نداشت و تو اون موقع فکر می‌کنم رقیبش دیجیکالا بهترین بهره برداری انجام. اتفاقا ببینید من همیشه میگم که آقا توی بازارهایی که رقیب وجود داره اتفاقا خوبه. میدونی چرا؟ چون یه سری کارا رو اون میکنه، یه سری کارا رو تو میکنی، به هر حال داریم یه کار میکنیم، بازار رشد میکنه، همه فشار رو شونه‌های تو نیست، یعنی دارید با هم کار میکنید به هر حال. اما این تا چقدر باید استراتژیمون یعنی چیزی داری برای گفتم؟ نه کلا فکر می‌کنم که این استراتژی زیادی میتونی داشته باشی تو اونجا، ولی فکر می‌کنم این چند تا مورد بود که به فکر من اومد. آره حالا زیاد باز صحبت زیاد است، ولی می‌خواستم بهت بگم که آقا رقیبا چقدر با هم رقابت بکنن، چقدر بزنن سر کله هم دیگه. یعنی عملا من بعضی موقع احساس میکنم که اگر در یک بازاری رقیبا دست تو دست هم بدن در پشت پرده، اتفاقات خیلی بهتری برای اون بازار میافتد تا اینکه هی بزنن سر کله هم دیگه، هم جلوی تصویر هم بک تصویر. نظر تو چی؟ اصلا وجود داره چه این کانسپتی؟ حالا تو ایران شاید این وجود نداشته باشه، هر کسی ادعا میکنه من بهترینم فلان، و اینا اصلا بوده مثلا توی بازاری دو تا رقیب پشت دست داده باشن به هم برای رشد بازار هوای هم دیگه، نه که هوا هم دیگه، یه کاری بکنن که به نفع هر دوشون باشه. ببین تو بازار آنلاین در ایران من داشتم فکر می‌کردم خیلی چیزی به یادم نمیاد، یعنی شاید بوده و ما در جریانش نیستیم. مثلا من با چیزی که با بچه شیپور و دیوار صحبت می‌کردم، یه سری کارا رو با هم برای رگولاتوری انجام میدن، یعنی میرن سمت همدیگه برن با رگولاتور وارد جنگ بشن. این مدلی که داریم، بله این مدلی فکر می‌کنم که در حال حاضر وجود داره و خیلی از بیزینس‌ها با همدیگه به خاطر اینکه بتونن برن از حکومت یا از حالا چه می‌دونم دولت شاید یک ارزشی رو بتونن ازشون بگیرن و بیارن توی پلتفرم خودشون، در اکوسیستم خودشون به مشتری نهایی یا یوزر خودشون بدن، وجود داره. ولی اینکه اگه بخوان برای رقابت دست تو دست هم بدن من خیلی ندیدم. اون وقت میرج اتفاق میفته دیگه، یعنی من چیزی ندیدم. ولی حالا اون پشت مثلا بگن آقا تو غیر مستقیم بیا تو این حوزه فعالیت بکن، من کاریت ندارم، منم تو اینجا فعالیت میکنم، با تو با من کار نداشته باش. مثال آفلاین من دارم. مثلا من میدونم که کوکاکولا و پپسی خیلی با هم رقابت عجیب غریبی داشتن. یعنی یادم که ما تو مشهد هم که میرفتیم خیلی از مجموعه یا کوکاکولا بودن یا پپسی بودن و واسهشون مهم بود که مجموعه ها به هر حال مثلا اون نوشابه یا به هر حال اون نوشیدنی کدوم برند رو دارن داخل مجموعه خودشون سرو میکنن. رقابت خیلی زیادی بود و مثلا ممکن بود یخچال بدن، عالمه کارهای مختلف بکنن و رقابت‌های عجیب غریب کنن. امسال که من اونجا داشتم صحبت میکردم ظاهرا که این دوتا برند با هم دیگه دست به دست هم دادن چه کاریه انقدر بخوایم هزینه کنیم با هم رقابت کنیم، ولی الان یه جورایی انگاری با هم دیگه به نتیجه رسیدن که باید انگاری در کنار همدیگه برن جلو، چون کاست همدیگه رو زیاد میکنن در نهایت. ببین فکر کنم اینا چون به بلوغ رسیدن بازارهای این شکلی دیگه میدونن که آقا یه جایی دست تو دست هم بذارن بهتره، ولی فکر کنم در آنلاین چنین چیزی تا بلوغشون ندیدم. ولی چیز باحالیه، مثلا تهش مثلا تو بگی آقا باشه تو با هم هوای هم دیگه رو داشته باشیم در بک، حالا جلو بذار رقابت کنیم
مشتری حال کنه. من شخصا خودم خیلی موافقش نیستم، چون فکر میکنم که اون رقابت باعث میشه که سطح سرویس پلتفرم ها بهتر بشه و برنده در اونجا مشتری. در یک اقتصاد آزاد صحبت میکنیم ولی اینجا شاید مثلا بریم به این سمت، نمیدونم، چیز عجیبیه. آقا صحبت جالبی که بخوام بکنم اینی که ما بحث منابع انسانی توی بازار این شکلی چقدر بحث هد هانتینگ و نمیدونم گرفتن این از اون و تو حتما بعد از اون بگیری و نمیدونم دیتا از اون بگیری و بحث این شکلی چجوریه داستانه؟ این اصلا تو سرفصل هم نبود، همینجا تو رو سورپرایزت کرد. آره نه اوکیه. ببین من به نظرم توی ایران ما هنوز به اون بلوغ کافی از لحاظ رگولاتوری نرسیدیم و فکر میکنم که خود شرکت ها هم شاید هنوز به اون بلوغ کافی نرسیدن و فکر میکنیم که مثلا NDA و شاید چک و سفته و اینا، آره چک و سفته گرفتن اینا در نهایت کارسازه و احتمالاً همونقدر که دوست داریم در بازار انحصاری رو انجام بدیم، دوست داریم در شاید نیروی کارم انحصاری رو انجام بدیم. از طرف دیگه وقتی خودمو میذارم جای مثلا شاید اون بیزینس ها یا بیزینس هایی که اینجوری فکر میکنن، در نهایت اینه که خب منم یک سرمایه گذاری روی نیروی انسانی کردم و فردا اگر نیروی انسانی من با اون دانش و تخصصی که من سرمایه گذاری کردم در یک بیزینس دیگه برود چه اتفاقی نه بیزنس دیگه نه رقیب یا رقیب برود، حالا در هر صورت تو فرق داره تو بیزنس دیگه بفرستیش با تیم رقیب. ببین مثلا در فوتبال ما در لیگ برتر آقا منچستر سیتی و آرسنال ما با هم رقابت دارن. پس اینکه آقا یه بازیکن از من سیتی بره آرسنال مستقیما رقیبو چیز میکنه، ولی با قیمت ارزونتر بفرستیش اسپانیا مشکل حله. ببین من به نظرم چیزه، یعنی من خودم شخصا اگه بخوام نظر شخصی خودم بدم شاید متفاوت باشه. این موضوعیه که در نهایت آزادی رو تو باید برای حق آزادی و حق انتخاب رو برای آدما توی دنیا داشته باشی و من همیشه در حالا چه زندگی شخصی چه زندگی کاری همیشه آزادی و حق انتخاب دادن به فردی که روبروم هست یا فردی که باش کار میکنم یا فردی که در مورد امین صحبت نمی‌کنیم، ولی بیزینس دیگه و حال یکی از استراتژی‌ها هم اینه دیگه. یعنی در نهایت خیلی از کسب و کارها هستن که ما خیلی تو بیزینس‌های بزرگ این اتفاق افتاده و عملاً برای اینکه یک دانش رو کسب کنی، تخصص رو کسب کنی، دقیقاً دستتو میذاری روی شاید نیروهای کلیدی یک بیزینس رقیب و باعث میشه که سرعت رشد بالاتر بره. هم تضعیف می‌کنی اونو رقیب و هم دیتایی که می‌خواستی رو دستت میگیری. اما من میدونم توی سری قراردادها این ذکر میشه که شما مستقیما نباید تا این سال مثلا کار بکنی. این بنده چقدر میشه روش اتکا کرد؟ من اگه بگم که مثلا مانوئل جان شما مستقیما نمیتونی در یک جایی کار کنی، خب تو تخصص تو تخصص تو این زمینه، تو فردا انتظارم اینه که شما بری مثلا سوپرمارکت بزنی، بقالی، یا مثلا از فردا تو مثلا از ایران بری در یک کشور دیگه کار کنی. خب تو تخصص تو این زمینه است، اگه اون کارو انجام بدی چه کاری انجام بدی؟ من فکر می‌کنم به جای اینکه روی این موضوعات خیلی تمرکز کنیم، روی سطح سرویس و کیفیتی که به نیروهامون میدیم کار کنیم که باعث نشه نیروهامون از بیزینسمون خارج بشن. یعنی یه فضایی رو براشون ایجاد کنیم، چه از لحاظ حقوقی، چه از لحاظ ساختاری، چه از لحاظ کیفیت کار، که تو علاقه‌مند باشی همیشه توی این بیزینس کار کنی و اگه 10 تا رقیبم اومدن به تو پیشنهاد دادن از بیزینس من نری در نهایت، چون بعد از اون انتظار نمیره احتمالاً که تو بری یه کار دیگه ای غیر از تخصص خودت کار بخوای انجام بدی. این یه فلان یک انتظار خیلی بی ربطه و به نظرم آدم‌ها هم باید حواسشون باشه چی رو امضا میکنن دیگه، چون تو احتمالاً برای خودت متصوری که در نهایت در حالت بدبینانه، ان شاءالله که همیشه خوشبینانه است، و در حالت بدبینانه اگه از اون بیزینس بخوای بیای بیرون، داری یک حقی رو به اون کسب و کار میدی که از خودت اون حقو ضایع می‌کنی. خب بسیار دیگه فکر کنم تایممون دیگه تمام داره میشه. به عنوان سوال آخر، این سوال خیلی چالشی میخوام بپرسم. یه سری اقدامات غیر اخلاقی از نظر عموم ولی در بیزنس خیلی اوکی، یعنی آقا بیزنس بازی جنگ دیگه، ما که شوخی نداریم با هم، نه اینکه مثال واقعی بزنیم فلانی این کار رو کرد، این کار، آقا 3-4 تا چیزی که تو ذهنته، چنین چیزی رو فلانی در حق و فلانی کرد، عجب چیز خفنی بود، مثلا من شاید بعداً بخوام از این استفاده کنم. داری مثال اصلا تو ذهنت؟ منظورم تونستم خوب منتقل کنم؟ یه خود اگه توضیح بدی. ببین مثلا اینکه آقا مثلا من توی بخشی از بازار با دامپینگ مثلا بیام یه انحصاری رو ایجاد بکنم،
این یه استراتژیه برای اینکه اون به قول شما هزینه ورود رو زیاد بکنم، یا یه سری جا اصلا حاضرم ضرر بدم ولی تو اونجا حضور داشته باشم که رقیبم نت بگیره، یا یه جای کار مثلا اومدم یه سنگ اندازی های غیر رسمی انجام دادم که اون رقیبم بخوره تو سر کلهش و هزار تا داستان این شکلی. آقا رقابت الان رسیدیم وارد بازار پر رقیبی شد، 2 تا رقیب با هم بعد بزنن سر کله هم دیگه. چند تا از این سر کله ها رو به ما بگو. ببین من 2-3 تاشو گفتم. آره من که سعی می‌کنم نگم راستش رو، ولی قطعا تو همیشه دوست داری که یه سری کارها انجام بدی و خودت وقتی نگاهش می‌کنی بگی که این حرکتی که زدم به حال بیزینسه و بیزینسیه، حتی حرکت ناجوانمردانه نیست. همش در مورد بیزنس داره. آره در مورد بیزینسه دیگه. برای مثال شاید اینجوری بگم که یه مثالی میتونم بزنم که شاید تو به جای اینکه بازارت مثلا بازار مشهد رو انتخاب کنی، بازار مثلا چون شیراز رو انتخاب کنی، ولی تو میخوای بازار مشهد رو انتخاب کنی ولی چیزی که از خودت بروز میدی اینه که میخوام بازار شیراز رو انتخاب کنم. رونالدینیو عمل کنیم اون بعد رقیب بره تمام هزینه‌اشو در بازار شیراز داشته باشه و پس این اکت فیک، این قشنگه. اکت فیک. آره اسمشو بزن این. آره اسمش نمیدونم چیه ولی آره به نظرم شنیدم اینا اتفاقا قشنگه. مثلا فکر میکنه داره با یه چیز دیگه مشغولش بکنه. ما این کارو کردیم بارها و الان هم داریم میکنیم. یعنی یه سری کارهایی که داریم میکنیم عملاً از این ویدیو به بعد دیگه الان نمیدونی چیش درسته چیش غلطه. خب بفهم. آره یه سری کارهایی میکنیم که واقعا انگاری نمیخوایم بکنیم ولی خب به نظر میاد که میخوایم انجام بدیم. خب به نظرم این تمرکز رو شاید توی بازار به هم میزنه و کمک میکنه که تو در نهایت کاری انجام بدی و معمولا توی تیم ها اتفاق نمیفته دیگه، تو لایه‌های خیلی بالاتر اتفاق میفته. حتی ممکن تیم خودت هم واقعا فکر کنه که داری در شیراز یه کاری انجام بعد یه جا احساس مثلا میکنه مشتری میگه بابا این که ضررده، ما چرا اینجاییم؟ دقیقاً. در صورتی خبر نداره دلیلش چیه که ما اینجاییم. دقیقاً. استراتژی پرایسینگ، استراتژی که کجاها احتمالاً ارزم موضوع شما که سوبسید بدی و چرا سوبسید بدی، خیلی اینا ممکنه که استراتژی مختلف باشه و طبیعیه و وجود داره و خود ما هم ممکنه که از بابتش افکت بشیم، ولی وقتی که تو داری تو یک بازار پر رقابت کار میکنی مطمئن باش که همیشه اون چیزی که میبینی اون چیزی نیستش که باید باشد، بعد یه چیزی دیگه داره. بعد نکته خیلی باحال بوده، مثلا من بعضی موقع توی حالا این سمینار دارم مثلا چیز میکنم اینجوری تو ذهنم فیلم که میبینم قشنگ این چه استراتژی کثافتی بود که ما بعد اجرا می‌کردیم. دقیقاً. و چیز باحالی انا مثلا آره دیگه تو گفتم تو رقابت معمولا تا همه لایه‌ها رو باید با هم دیگه نگاه کنی، فقط یه لایه نیست. مثلا ممکنه تو بری برای مثلا با یه پلتفرمی مثل حالا یه پلتفرمی یه آگهی بری یه کار دیجیتالی کنی که احتمالاً ادزی بری اونجا، ولی قرار نیست در آینده هم اونجا بری، ولی مثلا رقیبت یهو بره کلی هزینه کنه توی اونجا، احتمالاً فکر کنه که تو اونجا رو یک نقطه خیلی خوبی برای شناسایی کردی که برای اینکه یوزر بگیری، حالا همه هزینه‌اشو اونجا. و معمولا اینجوری هست دیگه. از این کارهای خیلی عالی. من قبل گفتم سوال آخر ولی یه دفعه سوال تو سوال اومد و بزنمش اومد، این که آقا استراتژی این که مثلا ما ووچر بیس باشیم، آقا یه جای هی تخفیف بدیم و فلان فلان تا بتونیم بازار رو بگیریم اونا، تا یه جای غایتا جواب ده. این حدش کجاست؟ یعنی تا کجا ما باید تو این بازارهای این شکلی هی باید تخفیف بدیم؟ فکر می‌کنم حدش رو شاخص‌های مالی تو نشون میده و میزان بودجه و سرمایه‌ای که داری، احتمالاً شاخص‌های مالی و اینکه ما به عنوان پی&ال میشناسیم، احتمالاً اون شاخص‌های مالی شاخص‌هایی هستن که تو باید مدام چک بکنی و ببینی که آیا استراتژی که گذاشتی، اگه استراتژی مثلا تخفیف، اگه استراتژی مثلا رایگان کردن یک محصول، استراتژی تو احتمالاً یک فیچر رو به عنوان مثال با یک کاست بیشتر یا کمتری بدی، هر کدوم از اینا رو باید بیای روی شاخص‌های مالی خودت نگاه کنی و ببینی آیا تو اون شاخص‌های مالی تو منطقی دارد یا ندارد و اگه منطق دارد و تو اون رو به عنوان یک تارگت اصلی می‌بینی، یعنی برای مثال ارزان کردن یک خدمت یا تخفیف در یک خدمت باعث میشه تو یوزرهای بیشتری بگیری
و یوزرهای بیشتر گرفتن احتمالاً فانل یوزرهای تو رو بهبود میده و بعد از اون یوزرها برای تو احتمالاً نیو کاستومر یا اگزیستینگ کاستومر یا ریاکتیویشن بهتری میسازه. تو باید روش سرمایه گذاری کنی یا باعث شده که اون استراتژی تو ارگانیک تو بیشتر بشه، ارگانیک کاستومرت بیشتر بشه. در نهایت بعد برگردی روی شاخصهایی که برای خودت گرفتی، اون شاخص‌ها رو نگاه کنی، ترک کنی و در نهایت اگر مثبت بود کارش رو انجام بدی. حالا شاخص کردی، من میخوام باهات خداحافظی کنم، نمیتونم باهات خداحافظی کنم. شاخص کردی، من میخوام دو سه تا شاخص رقابت به من بگی، نمیخوام شاخص کسب و کارتو بگی به منو. ببین تو چه شاخص‌هایی رو میتونی ست بکنی تو بردت که بگی آقا این شاخصه به من میگه که در رقابت وضعیت بهتری دارم. ببین بازم توی متریکا و شاخص‌های عملیاتی هر شاخصی به نظر خود من شاخص‌های مختلفی یعنی وجود دارد که هر کدومشون ممکنه مهم باشن در رقابت. مثلا ما فقط شاخص مارکتینگ نداریم، ما یک سری متریکا داریم، متریکای عملیاتی، یک سری متریکای مالی داریم، یک سری متریکای احتمالاً بخش پشتیبانی مشتریان داریم. فکر میکنم این متریکا هر کدومشون به نوبه خودشون متریکای مهم هستن و دو سه تا الان تو بگی که من الان مثلا اسنپ آقا من نمیدونم مثلا آخه شاخص عملیاتی نیست که تو آقا مثلا میگی که الان من در رقابت با اسنپ فود وضعم بهتره. چه جوری میگی؟ رو هوا رو شکم که نمیگی که. آخه خب مهمترین شاخص که میشه شاخص مثلا اوردر لول دیگه، یعنی شما تو چه جوری دیتای اون رو از اون میگیری که با خودت مقایسه کنی؟ بازم اونم مشخصا خب ما یک تیم تحقیقات داریم، تحقیقات میکنیم، اندازه بازار رو به دست میارن، احتمالاً ارزش متوسط ساعت خرید مشتریان نگاه میکنن و در نهایت خود پتانسیل مارکت کپ اون بازار نگاه میکنن، میفهمن که در یک بازاری دو تا الان احتمالاً در یک بازاری حد با انبار دست باید بکشیم. خب دو سومی آره حد سفارش اون بازار چقدره؟ اگه حد سفارش اون بازار مثلا دیلی روزانه مثلا چون تا سفارش هست، من چه تعداد سفارش رو دارم. این موضوع این شاخصای تحقیقات بازار خیلی مطرحه. آره این شاخصای بیرونیه توئه که احتمالاً تعداد سفارش و احتمالاً نرخ جی ام وی یا مثلا چه می‌دونم نرخ ارزم به حضور شما که AOV بیزینس همون سبد خرید مشتریان. یه سری شاخص‌ها هم مثلا شاخص‌های داخلیه، یعنی شاخص‌های خودته. گراس مرچندایز ولیو، ارزش ناخالص حالا فروش شما. ولی نکته‌ای که وجود داره یه سری شاخص‌ها هم شاخص‌های داخلی خود شماست. مثلا ما میگیم شاخص OSR برای ما خیلی شاخص مهمیه، یعنی Order Success Rate، یعنی چقدر کیفیت سرویس ما مناسب بوده است. و برای این شاخص رو برای خودمون برای مثال 95% ملاک قرار دادیم و گفتیم اگر شاخص ما برای مثال بشه 90% این کارا رو نباید انجام بدیم. پایین دیگه به رقابت ربط نداره که به عملکرد خود ربط داره. خب تهش به رقابت ربط پیدا میکنه دیگه. مشتری راضی احتمالاً دوباره دقیقاً دوباره میشه مشتری ارگانیک یا مشتری اگزیستینگ ما رو بیشتر میکنه، در نهایت خب توی رقابت میتونه تاثیرگذار باشه. آقا دم شما گرم. سلام. مرسی. خیلی ممنون از زحمتی کشیدی امین جان. خیلی از شما می‌خواستم بگم ممنونم، یعنی ممنونم از شما که تا الان پیش ما بودید. من خودم به شخص خیلی لذت بردم امین جان. دمت گرم. فعلا سابسکرایب اینا که نکن اصلا به من چه. خب درسته؟ اگه بکنن که بهتره. دمتون گرم. خدا سلامت باشین. من زدم. صدای منم که اوکیه. بریم. شما هر وقت بگید. مدنی اگه ممکنه. من که نذاشته بودم. من گذاشت. اینجا آواز زیاد شد. خب بریم. هر موقع خواستیم مثلا یه چیزی رو مستقیم مخاطب رو بهش بکنیم به اونا. اوکی باش. اینم بر من اینا که برای هر دو. سلام وقتتون بخیر. نه خراب شد دوباره بریم. دینگله الان سلام علیکم در خدمت آقای امین سالمی عزیز هستیم. امین سلامی ببخشید سالم که هستی ولی بابا اینجا نوشتین چیه؟ کدوم؟ سلامی دیگه. من چی گفتم؟ نیم ساعت شد که علامت دادی به خب نشون میدی یعنی من یعنی 5 نه یه اشاره خب بریم بعد اوکی بریم ادامه. آره تازه گرم شد. آقا امید وقتتون بخیر.